سلام خوبی؟ سلامتی؟ یه کیسه برنج برات آوردم برو بیارش. برنج؟ بله. دست دادنک خیلی ممنون. سلامک نزیزی. خواهش دیونه روانی دایم آزای رومیت بلاستیاره. رای بزیر چه صفت چه دیگه زیری بی؟ ها؟ برده چه صفت؟ وای. چه بلاستیاره دیونه روانی. من دم دیگه. سنجینه؟ بیاسی مشکل وقتی بچه از آسیبی بیسن. خواهش زهر مار چه صفت؟ سعدانش داره تا دایم مردی رو میتونه بلاستیاره. وای دیونه روانی. لکو برده. برده عشقا. برده. دیونه. چه بلاستیاره. تادای ازت دامین ها تادای کده شوندی تادای من جردم نتیم راسته جان چه صافه ده مازاره بو فش مرکه میشم بزنی آزار بیا بدبختی من خیال بست آزار تعذیب تسرون زي ایمان بس سلاشی دسته ما درد اون نیتیم با کسی نمی زندگی کنی چه صافه واو این دسرو از بچه که تای خرید اصل خما درده بود نه تو سسرای اضافی شدید این مسیال مارد سلامتی دایی مرجردی آزار یو خیال بست آزار این سسرای از بس سسرای شدید ما آش خالی چه صافت بی ساعتی کنه این بسش داخل کمشی مایه سخت کنه جاش آزار شکنه او سی فهمی تو چی برگرده بی ساعت کنه بعد بخور چون سی فهمی آش مرز دیونه بس منه که تایزن سن دردی کنه آش باز ده یاسو باید اصلا ما درد اومد سیز بچنه باز تیگون خیلی از شما آلیش دیگو روان تیمو چه صفحه فیلم چی چی فشار روانی چی دامو ایت بده واسه یارو بیت ساعتی کینو ماش خاله دیونه روانی کو خودش زمانی بسنه بغل کی دایی بسنه بغل نکنی دو مازاریه بود اصلاح میکنم تو واسه تا 10 دقیقه بخواستم سران در دومر از دید دست روز زدی ما نابود شدی دود زندونمو بهتره تا تیت واسه نیرا مثلا نیکنی صافه ورده چه صافه داره بس داخل زندون چیکو اصلاحات کن چه صافه مثلا نیکنی دارد بچنه نارمی نیرا مثلا نیکنی هر برادی خواستم میوری آش خواد بیت ساعتی که تازاره بود خراب قسم بیت ساعتی که پلیسه پلیس بازار خانم بعد گفتم داریم آزاریم بعد گفتم سلام آقا سلام خانم سلام خوبی خانم آره بهتر شده این چه ورزش آزاد شده
چه قانونی شما داری اینو علیکی آزاد میکنی؟ ببین، من خواستم اینو خودش آزاد کنم بیاد اینجا. خب حالا شما یه بحث چیزی درست کنید. این خانم آزاد شده، اینا هم مدرکش، برادرش اومده اونجا یه سند گذاشته جلوش آزاد شده، آوردش اونجا. خواستم این خودش میاد، گفتن نش اگه بیاد اینجا شما برد میاد میگی خودش آزاد شده یا فرار کرد. ولی نه، آزاد شده، برادرش اومده یه سند گذاشته تا کارش آزاد کرد. الان اومده کنار دخترش. یعنی چه جناب سلامت گفتم اینو وردا باری که بای زندگی کنید با وردا شو منم یه مأمورم. سلام صبر کن، صبر کن. زهر مار من بس برام زندون واسمه می دور میره کنار در لمبی میرم اون معطل لیست کردن رام برای شما داری؟ تاکی خسی مزندون نداری او من کاری نه، با آزاد بخون. شدن میدونم سند گذاشته ولی ندار بیا اینجا بگو برو خونه خودش. زن سرما می اومد پیش دخترم دو روزه دخترم بیدم مثلا خوشگل چی کردم لباس عوضی کردم بعد یادش کردم تا میرم معتادی او رو بنی و الکترو من میرم فرستا تو زندون. توی خانم زهرا اسمش بود، درسته؟ خانم زهرا ما تو رو آزاد کردیم آوردیم اینجا. معنیش هم این نیست که اگه بخوایم اینجا بمونی با اینا بد رفتاری. خواهشاً با این خاطر که آزاد شدی یه سند برای گذاشتن آزاد شدی اومدی اینجا، ولی خواهش میکنم درست زندگی کن. اگه میخوای اینجا پیش اینا بمونی. ما پیششون هم این موند هم آقا شما دیگه مشکلی داره با این؟ آره من مشکل باش دارم. خب نه. آقا من کاری با آزاد شدنش ندارم. آزاد شده برو خونه خودش زندگی کنه. چیکار خود زندگی ما داره؟ دوار من نیخه سر دوار میزنم ما هم تایتیو میان نیا تایتاسم میان سر دوار میزنم و ردم سرک تو داشت اصلا دوار تا واقعا دوست داری برد آبای خونه خود. دوار مکستا بارم میام معتاد ناره تو بارم زینت ها حقشی ولا طلاقش نری پیش بده میاش بده تمام بارم ما دست خالی تو بارم دنی گو دستان آقا داره در درست میگه. اومد چهار زنی سیش که من چی چیه در چی خیلی دیگه دوست نداری دخترم اینجا بمونه خودم اینجا بمونم میریاشو بیام بده تا برم. بعد حرفی نیست. میاش بده تا برم. جناب سلام تو این خانم آزاد کردی ولی به خدا دوباره دردسر ایجاد شده. دوباره زرو بس آقا پراتو بله شما قبلا هم به من مدرک دادین، فیلم دادین. بله از این به بعد مشکل از هر کی بود نمیخواد طرف گیری کنی. خب مشکل از هر کدومش بود ویدیو میگیری، مدرک جمع میکنی، هر موقع اگه من همکارم هر کسی اومد اینجا بهش نشون میدی. یه سش. طرفگیری هم نکن، بگی از امید طرفگیری کنی یا از حکیمی یا هر کی باشه یا از خانم زهرا دخترتون خدیجه اینا همه من پروندهشون نوشتم، امضا همگیشونم با این پرونده هست. خب خب ولی این خانم زهرا رو برادرش اومده یه سند گذاشته آزاد شده. از این به بعد اگه خواست اینجا بمونه، حالا دیگه سلادیت کردن مون، خب مشکل از هر کدوم بود، حالا از هر کدومش بود طرفگیری نکن، درست برا ما یا همکارم یا هر کی اومد اینجا براش توضیح بده یا ویدیو رو بهشون نشون بده. باشه چشم. الان همون میرم گناه نداره چی گفتم ببرین و دو روز زندون نگه دارین گفت گناه دار هیچ که هیچی قضانیش بخره شور میام معتادی میرتا اومه میرتا دوش اومه همیرو باشن ذره بس چردم اومه تا تلویزیون گروه به زندون برو آزادش کن. حالا گناه نداره بستش که هیچی قضاوت میرم بعد عمر سه شهری داری چه نو مثل بزنه زندون من آزاد بیان معتاد. فقط اومه ایره چطور ببینه و نبینه تو بالا معتاد درجه بدبخت به جوم بسیچومه خوش نترس بیا جوم بسیچومه اگه خوش نیرو به جوم بگو جوم تری نسته زندونو چه صافت جان. جناب سلام با اشقا. خدا تو این شما خب این خانم آزاد شده هر طوری شده ولی دوباره در و بس دوباره دردسر آدم میشه بدون امکانات اینجا همیشه داد بیداد بکنه آخه به خاطر چی؟ به خاطر چی همه داد بیداد؟ به خاطر دوار ما فلندش کردیم لمش کردیم مزبور صداقت کنو به خاطر خود چه رئیس بیهاسم و چه حالی راره و بعد دستم ویرچی تا پسین ایزنیش یک خمه ایزنی گناه ناره زهرا خانم اتفاقا راستی بود شوهرت نیله دوارت بری هونه خوش دوارت و خود در دابو یه جای ده هونه چرایه کو همون زندگی تک بعد تیمو جناب سلامت بهت میگم اگه این خانم اینجا باشه من نمیتونم همین ساچه بمونم من هر رو کتو چیز میزنم. من همه چیزو با آقای پراتو گفتم. ها دست دار ببین آقا امید خانومتون آسیب چی دیده؟ یعنی برای همیشه همینجوره؟ این رو پشت بون افتاده نه از این چند وقت دیگه راه نرفته. این امیره از اذیتش کرده؟ شما هم یکم حق بدین به این خانم. خب حالا درست حالا اگه شرور باشن یا وحشی باشن یا دعوا کنن یکم هم حق بهش بده، مادرش میخواد پیشش بمونه.
بدبخت معلوله نمیتونه بلند بشه. الان دیگه درست شنیدی بری خیلی اذیت می‌کرده. خیلی من اذیت شدی. خاطر که تایزرم. راست سلام مگه من بچم که بخوام بترسم اینا پیش من باشه. فقط مشکل اصلی من این خانومه آقا، که حامله است آقا. میگن یه وقتی بلا به سرش نگاه نه، من درسته. مشکل نه ندارم. نه کسی نمیتونه زن حامله را یه حتی کوچکترین آسیب بهش برسونه. خب من شما آدم قول متعصبش میدی برسونی. شما قول میدی اگه خانم زهرا از اینجا بره خب بره خونه خودشون درست از دخترش مواظبت میکنه؟ خب دخترش هم بعد از اینجا بره. خب میگه مهریه دخترمو بده تا از اینجا بره. مهریه دخترش درسته. قبلا یه بچه از ما از بین برد. خب اون جریمه نداره. شما مدرک داری؟ ما ویدیوها قبلی خب ما پس من تو این پرونده شما نبودم. جریان چی شد؟ این خانم تا خانم بچه قبلی ما رو از بین برد. خب خب از بین برد انداختمش رو زندان. خب دوباره اینو انداختن زندان. این مادرش اومد اینجا داد بیداد کرد گفت اگه دخترم آزاد نکنی من هر رو داد بیداد میکنم. من اون لحظه خرج شدم اصلا نفهمیدن که بگم مهریه تو ببخش تا من دخترت آزاد کنم. دیگه بعدن دخترش آزاد ببین کردن. ساکت. یه مشکل از خودتون بود. همکاران من هیچ وقت این کارو نمیکنن. کسی اگه قطع کرده باشه تا آخرین لحظه ازش بازجویی و ازش هر کاری لازم باشه انجام میدن. شما خودتون رضایت دادین تا این خانم آزاد شد. حالا هیچ کاری هم نمیتونید. یعنی شما رفتین رضایت دادین رو پرونده. شاید یه حق اعتراض داشته باشین برای بعدا ولی دیگه رضایت دادی. دیگه نمیشه. من میترسم. من یه بچه از دست دادم دیگه نمیخوام بچه دوم از دست بدم. خانم زهرا شما یه تعهد پیش من دارین. خب بله. میخوای اینجا بمونی نباید بلای سر این خانم آقا بیاری. من بلا سری نیارم خب. مثلا این رمسی هونش یا آلادین یرداره تیدوارم که بارون میزنه سردش آلادین یرداره خواب بری بیون تو بخوری برخی داری ما هم که درسته. نداری. ببین آقا امید آه. شما موظفین دو تا همسر دارین درسته؟ درست. برای هر دوشون به طهر مساوی هم برای این خانم هم برای این خانم هر چیز لازم باشه برای به هر دوشون مساوی باشه. جناب سرباز برای یکی بیشتر بگه برای یکی کم. جناب سرباز خدیجه امید را دوست نداره میگه فقط پول تو طلاق میخوام. راست میگه خانم؟ اذیت کنه هر که بود یا دوستش نداره. ببین شما به خاطر اگه بخوای این حرف رو بزنی یعنی شما فقط پول پرست. یعنی شما شوهرتون رو دوست نداری پول رو دوست دارین؟ دوستم نه با همین اون طلاق من دارم. شما اصلا دوستش ندارین؟ نه دوستش هیچ؟ ندارم. نه. طلاق میشه. خانم شما هم یه مقصرین اینجا. ما مقصر نیستم. ببین بله. دختر میگه شوهرمو دوست ندارم فقط پول میخوام. یه به خاطر یه دوستش ندارن که این شوهرش دوست داره زهر ما. واقعاً به خاطر واقعا اینه. متاسفم این زندگی به خدا برای شما زندگی ما دوار اون تو سالن بی و گفتم بیا هونم نوما ایستی که در لموبی میره من معتاد نله تو یه لاورداشون بردمش. شوهر شما قبول نکرد دختر نه قبول نشه اصلا پس ما شما چجور پیشش زندگی میکنید؟ من دلون ده هیچی ده مجبورم چه کنم ساره ناراضی بکنم. ببین حالا به هر حال شما خانم بازم دارم تکرار میکنم این خانم زهرا از زندان آزاد شده برای 10 بار دارم میگم شما خودتون هم سواد دارین خوندین. میخوای اپراتور هم بخونی یا نه؟ خودم دیدم. دیگه آزاد شده یه سند گذاشته برادر درست برادر بله. برادر یه سند گذاشته آزاد شده. حالا دیگه به هر حال آزاد شده. شما هم به تا جایی که میتونید درست با هم زندگی کنید. این نیست که میخوای فرق بذاری. همینا دوست داشته باشه همونه هر چیز به این دادی به اونم بده. بعضی حالا برادرم بخاری حالا آلاده هر چیز داری تقسیم کن میام. بعضی برادرم خواست برادرم برادرم خواست بیا کتکش بزنه. خواست بیا اصلا بای دعوا کنه نلشتمش. بیون نه میخوابی هستن نلشتم بیای. اگه ما بیوم همینه برام نیستره. اگه کسی بخواد اینجا بیقانونی کنه زور بگه این نیست که برادر تو بخواد بیا اینجا بیا آقا زور بگه. نه به خاطر یه زورش اومد که به تاقیت نچ زندون دور تا چه لامچه خطر چه زندون نکش مینومه. ببین اگه بخوای واقعیت بهت بگم شما باید اگه واقعا دخترت این آقا رو دوست نداره به خاطر پول اینجا نمونی. اگه هم دوستش داره واقعا پیشش بمونی. ولی اگه دوستش نداره به خاطر پول آقا میتونی پولشو بهش بدی؟ من پول چیزی ندارم. پول نداره میخواد چیکار کنی؟ میخواد برای پول اینجا بمونی واقعا زشته برام. جناب سرباز بله. زهرا خانم میگه میخوام بیام پیش دخترم مگه نه خب. هر بی به خدا میاد اینجا امید آسایی نداره به خدا یه سر ضربت میکنه میگه میخوام پیش دخترم ساکی باشه یه سر ضربت میکنه به خدا ساکت باشه. خوب حالا هیچ کاری از من در دست من والا من خودم وضع خوبی ندارم. اگه داشتم اون خانم که میگه به خاطر پول شوهرمو دوست ندارم فقط پول میخوام بهش میدادم. منم یه مأمورم حالا زنگ زدم میام اینجا یه هر
شکایتی یا هر بدی دیدم درست میکنم، ولی این نمیتونم تو حالا زناشویی دخالت کنم. اگه میخواد یا پیش دخترش ساکت باشه. درسته یه تعهد داده زنا خانم. سرمای بشقی نیدش برا داخلیو بارون بزنه سرما و همیشه کنیشه در مو من به خاطر سوی خالا خون هیچی نداشتم میرم مطاد این چهار زیرم گفت اقلا بلیش بنمو چهار زندگی کنه خمیام یه رو دیام و دردشی خرام هره یه اصلا نه چهار تا این وردا برام یک کویده یا جایده بزنیش خاطر طلاق نداره حقش امیر آقا واسه امید حالا یه چیز دیگه، اگه خانم تو تا ابد اینجوریه، یعنی تا ابد دکتر بهش چی گفته؟ دویداری که خویا بود ایگه باید باید بخوی. خویا ایگه بود خوب ایگه میشه، نیبرمش خب. ایگه نیبرمش اگه میگه خوب میشه، لطفا من ازت خواهش میکنم بذار این خانم اینجا پیشش بمونه تا موقعی که خوب بشه. وقتی خوب شد دیگه هیچ بهانه‌ای نداره اینجا بود. جناب فرمانده اینجوری که خوب نمیشه، باید بره دکتر. خب دکتر دیگه خودش میدونه میخواد خوبش کنه. من تو واسه چی میگی خوش پولی کنم. میگه واسه پول خوش کنم. آقای بدبخت میگه مزبوره، هیچ یه سرمایه‌ای مزبور نداره. باشه دایندار. مزبوره من بیرم معتاد که نداره والا من نمیدونم چیزی با شما صحبت کنم. حقشه آقا طلاقش بدار حقش بیت ما بارش دایندار طلاق نداره حالا به هر حال اون مشکلات به خودتون مربوطه. من دیگه این پرونده آزادی تو آوردم به آقا امین نشون بدم که باور کنه کاری دیگه امری داری من داخل میکنم. بفرمایید نهاری پیشم خیلی باشه. ممنون دست در بفرما. خیلی ممنون. یه چای نهاری. درست به با نحو دست احسن در با هم نکنی. زندگی کنیم. نه دست در خیلی ممنون. باش. سلام. فقط لطفا مشکل دیگه نباشه که زنگ بزنیم ما همین جا تو وضعیت هم بارونی خودتون میبینید. دست بدید با. نیرم تا بردم رزیلو. برمش کلا دل جناب سرمایه بی هیچ چند نگفتم. برو هیچ چند نگم. صحبت چردی کثافت زیر متصل جناب سرمایه. کثافت برو نکبت دنیا نیبرمش رزیل بره. برمش کلا من چهار زن اصلی دوارم برم رزیل بره. با خدا زندگی تیمینه. رزیل بره. خلاص زای متزونه رزیل. کثافت تا سکه بالا عرده از گفت مجرده دی همونی زردون دی همونی پیسومره ايش كان من ادراري تاسكير ما بيتي نالشتون بيا بزنت جو تاسكير ما بي خلاص بيا سقطت كني جو ما كنا داري ایتری إيتاريس دو مخه إيتاريس ولا تو همش بيا همين همت نابولتي دو برسا هاي تاي حسابي برا صافاتا این سیره که تک نالشتون بيا جو كنا داري نشتون حاول نيسي تاسكير خون بي بسش چندم بتر يساعد صلاح نيشا صافاتا هیچیشون میگم گفتی دارم یاد کرده؟ گفتم میشم زندونه؟ رفشا خوشحالی ها؟ سم خوشحالم بیچاره حالا دی تنه گرمینه کار اصلا نچرده حالا درنه تو کنه را وزیر برش صفه هیچ داتونه که تجیزن صفحه این دو برسنه حالا دی تنه گرفتینه برش نگرنیشش زالر بکشی اینو به خدا مترسه نکبت دنیا بفرم. ممنون بفرمایید. دست دنک آخه یعنی چه با سند آزاد بیری؟ به خاطر زنده خوابینه به سومر زندو.
رفتی با سند داد چه آزاد دوباره برگشت جمعه ریز چی کنی دوباره اومده بس کنی زندگی چه فایده داره سیمو تو که حداقل اندازه یه هونه بترسیم چرای کلیپی داشته بیرونه خیلی خوبی یه زایده هونه چرای چه دیگه اتاقی تا حداقل دما و سیمه ها خوبی بعد دما اینوی و لیسان داره اندوی مثل چخ خدا قسم اینو زندگی من نبون میرفت یه کار حالی میرن حداقل بس خرجی بیارم چون منطقی آقای پلاتون نمونده یه چه افشی زنی من وظیفه معضا میدم امید دست درنک خیلی ممنونم خدایی تو خیلی زحمت بس ما چشیدی کاری به این ندارم فقط میگم اگه این دوتا تو زندگی من نباشه میرم سری کاری حداقل واسه آزوغم کار بکنم بله یعنی راست میگی میگه تو نخواه زحمت بچشی مشکل من اینه که این دوتا داخل زندگی منه همین یعنی که دست شما در نکن با این همه زحمت چه واسه ما چشید عزیزی وظیفه ما می هر چه داری به خدا از تو دست در نکن خیلی ممنون خواهشی کن من وظیفه معضا میدم دست در نکن خیلی ممنون خواهشی کن ای خدایا میارم چه گناهی چه نومی من این دنیا چه همسون زندگی سخت قسم میچیدی ها خیلی از تو خیلی من کتایز نونی بلا ما روز مرة يدروش امورو نشو خوداشتم نه روز يتسن بدبختم تعالی زندون دیدم بی تعالی و زندون ردم بی چی ایدروسن اذیت و بیدم پدیتی هم تیتی بیتی هم تیون بدبخت معتاد بی ولی شیرنون را چیک ولی گفتم سلمه چشی که تابره همون باش برام بهتر بی چی اومد چرم زندون باش نرم بدبخت چی اجدا چی نون اجدا یتی هم تیتی بو یتی هم تیه بو چه برام مورد هی بیا میری هستن بدبختم کنی حتی مرود اول بر گوشه من بجرفتیه نوی حالی واسه لفتی چرده نمونه بینی معنا چی نزندو و چه حکی منه برن که نزندو از سال برام زارش گفتم برو دست خود آزارش من که تجربه میزم ما آزارش نیکی بخواه خلاص بیچ اصلا من زندو ندارم هر جایی من نیوم من زندو فهمیس آزار بیام بعضی هم خواست بیا بزنش نلیشتمش گو نه نی خوابی بزنیش بلیش کن ولیش که یه خوش نخوبه یه خوش و خدا بی خبره نلیشتم نومه اچه اومه همیه می زنده شیری نابود چه میتونه رام نیستش خب یا اشخال دلش نخواست آزار تو دنیاش خالی چه صافت اگر تنه بیریه او ویدیو نشون زنا سروانی ری چه صافت جند برادر چه صافت جند اشغال برادر یه جایی ویدیو نشونی نیرام نیرفتم زندو چه صافت جند برای من اصلا آسان ناشته بود مردونه بینو آسای داشته بود یعنی در روزه به راست سر روز با و عقاب نمایا یعنی بلاتون خشی داشته بود نزنده و دل مچی بلانی خشی داشته بود یعنی راست چند سال با هم بنمای چه صافت اشکال و چه حقی منه برن تایی در روز زندون بیرون این بعد بختری چه چیزه ای مجده مرد زهر ما باید در روز که میریم زندون بیرون این بعد بخت سایده شهرون که تشی زنی بدم خواست دلیت چه نیست و چه حقی که تشی زنی و حقی چی این خیش و حقی چی بریش دوی دور و حقی چی در پردشی و چه حقی رای زنیش این درو چی هستم بزیدون بی اصلا داوید بیداد چه برای دایمین آزار که آزار کنم من حساب نهاشت و 18 بسیار مردم همین الان هر نورداری بوده هیچ هر تیزون سال مردم یه خواهد لاله های شیطونی که دمون اشکت چه صافت چه صافت برادر چه صافت اشخار چه صافت جن اشخار برادر تو زاله میکشی چه صافت نیچ بعد زهر ما نه همه خمه کردی و زندون سای بردم داشتی زنی سای داشتی من هر روز نکته چیزه نام
از موقعی که بچه من کشته حالا با که تشیدنو چه صافت جند اشخاص زهر ما فجی کنی همین عملو سا دنیا یاری کور خوندی رفته تبیز دنیا تیم بیار کور خوندی کیسه دوار من لام کنی برو بخط یه هم بیقماقا هدر بخلی بیا که تشام بزنی من کنی من زندونا زندون سید خوب یا نه؟ خوب گذشت؟ بیا خوش گذشت زندون؟ برش رو خدا کن که اگر جواب بیاورده میری تیچه نالش بشنومه دون میخواد بیاره درد سریعنو درست کنی انو شکایت چشی و بو شکایت نکنه نالش اون نومه یه بلایده ای کاره میکردی بس شکلو همین زنه سی حال بید نبگم شیطونی تو بخی همه کار ایکنی او ست نریسی بیا تا دلتی خوام بمیرم نه والا ما گفت هنه کنی نزندون انچه به خاطر خواست وقتی بکشه نسی جای خون بیرون نسی تو بیرون تو سه اشخالیه بگو با خدا قسم حتی امت جهنم حتی من زندون سید بهتر بی تا بخیت موسی دیدی بیشتر زدی چی با خدا اگر تو منم مچردی و زندون دلم سیتی سوس ولی که درو چردی و زندون یعنی زندگی تری نابوری کنم این قدر زندگی تا سختی کنم که خطا و یعنی خود خطا بکشی زو باسا نبیه من کنی زندون که او بدبخت هیچ که آواش نه بخریه معتاد گناه دار گم بتابران تش که گفتی نه زنا سران وردا بورش پسی گفتی ده آزار نیبو گیده جو می آزار کنه حالا می حرف یه چیزنا قشنگ چون گوشه تو فش نیکنی آقا سم زنده ای ما حسو چه تیما و سیدی خیزر بس کنی ما هرچیمه کلن یک کلبه داریم و هر دو ما ایده زنده کنیم سم زنده مونه چه بخی دخالت کنی تا خدا نه تو نیش نوسی تو چی خنایمون هیچی من زندگی نداشتی حتی مو دوبار باید و بسازی نخد خریده اومه زندگیش نابود کردی ریزن سری آوردی زندگی تا بخوسی ایسه چه هن ریزن سر دور مسری آوردی با زندگی تا خراب بو یا هردش بخوا یا هیچش با من ایده تانا قول کن نیتنی نچه دور مبیا سرون لامبو بنشینه هرچی منو بخی ایتن نیسو حالا اتفاقی که افتاده خب بچه قبلی ما کشتین ره حالا تو فکر کن از یادم رفتی هیچی بچه تا هم لمو بیده بزن شو پایک بی حساب دوار تا وردا بو هستی خود زندگی کن من هستی خود زندگی دوار کن من نیبرم دوار من بکشتیه بعضی بچه لمش کردی بورش دو خوش بکن همین زندگی تو نکنی تییدو هنه خواستی یه نام بخوا هنه نخواستی یه نام بخوا تییدو مدرم هونه میشینم دوارون لام گنا داره هی سر شیزنم هی رفته میره میایم تخ خدا نپشیمونی کنی و دردش نیخری اقلا به لباس عوض کنم به نونی راست کنم بلمش تو ترسا و خدا بیخبری تو انسانی یادت اوشه خدیجه دوار سالون بی و تی گفتم بورشونه خود زندگیتونه بکنی قشنگ برسی خود تا برهونه تو برشینه خود نچردی الان چه لمو بیده هی داد بیداسته چی کنی یک کلن کار او خدایه قسمت خداوند بی که تو بره هم زندون بی هم دوارت یه دمو بود فکر مکه همین دروم زندون بوی آخرش یه اتفاقش که رو ایره انجام بیدی یه آقای پراتور کل فیلمتونه ضبط کنه آخرش باز ای بومت زندون نیش که ده نیتر منه بو زندون و زندون ای بومت چی چسی منه نیتر بو زندون بدبختی بیچاره ما دلم سیتی سوسه تو چی نداری چی بامنه بو زندون چی نداری ما خون دارم که این ریزون برد یعنی همیره تچه کنین جد کشکری گوشت زا بس ای بونه ترام نمیدی لا ساجلی خرینه نه بگوی سی خطری جردی هی زنی زر مایگوی میرش معتاد میره معتاد جول من معتاده واقعا تو جولت ایخه یا جولت ایخان دوارت وردارن بورن بیمارستون هزینه زیاد چه بخوا خوب بخو و جولت بگو بور بیمارستون خوش کن چه برای من زندگی خود کار من نداشته بود هی دوارت بزنم هی تو من بزنی الان دیگه هوا هم سرد و بیده من این سرما که تاچل ایزنم تو اگر ما بردن دوار ما خوب کردم دوار ما زندگی تا بیشتر بدبختی کنه اگر خود باشه دندان خوش کنی چندتر وراتی زنه اگر ما بورن خوش کنم جون بور خوش کنه یعنی تنه باید دیره بدبختر کنه با هنه اطلاق به هنه بخیر ما برازی خو هنه خوب کنه سی تجزینه تنه اوسه چه خوبی خبام نومه ایسه چه ایده فلده برا خوش کنه ما جا خوب کنه بیدم پیل بداشتم که میره بدبخت اون سخشتنا میره و آزاد میشه میره بدبخته اون کوه برای من سوالت نبینیم برای خود نخوانه بینم تو دونست و سیسه نذاری سیسه اصلا آلادیم که نجرفتین چه توش گرمش بود ایشا مسلمونی ایشا ادای مسلمونی کنی هم این درست داخل زندون اندازه 2 سال بعد نمویی هم خدیجه این درست تو رای زندون اندازه 2 سال بعد نمویی که تایخه در دل خواب بازن که تای بخری
خیلی آدمه دل تنیقا بردنا برو سری کثافت من بیشتر نزنو هی دلتی خاطنه ستاره می نزنی برو زیرو کثافت جد اشخال کثافت زر مرد کثافت برو بابا یه ما دونی مردی یه ما دونی مرد زنه تو نامرد دنیایی کثافت تگوی مزنو تست دو دست بیاد کنیامو برو درده کثافت من این آسایش ندارم و زندو ما کردیمه تو دونی این درو ما زندو تو بلاش سر مومنه ها نشه خواه داشتم نه روزون ره ها چه او بدبخت رو هیچ که هیچی اش نه یه نه تاین درو کده چیزایی گیبت کنه کور خونده چه بده کنه ببین کور خوندی عقب کثافت ثانیه که با تو دورت و من رابطه زنده من نابود و بیتالا زنده بد زندو ما بدبخت رو گیلی میره آسایی داشته بود آبا خدا قسم اگه اصام و بیشتر خود بود طوری خط دوبرت ایزنم که گیچت همی مال بردار خدا جایی میگه فقط یه ترچه باید بلند کنه فقط یه ترچه بلند کنه بیا و دینا تابره همود دمشت آواسته یعنی شو همیرو دست اینن و پوز سقطی کنه بوتی رمی جلال صحبت نکنی اصلا آمینت گلو هیچ صحبت نکن صحبت کردی زاو تا ایدنا برو تنانی این دروی بدبخت نه این کثافت جن اگه تو ویدیو نمیشونی اگه یه ویدیو نمیشونی ها منی رفتم زن مرکا حالا من جا میدم خفه شو یعنی دست امپراتور بلند شدی زنمش خینر بود سلام کسرای کنه تو بتایسی هیچ دیودان تو چی بیافت نده کثافت اشخال سه هی گنجش تو برداشت هی ناس کنه فدوه یه سریش باز دوار مبی سریش باز دوار مبی کثافت یه بده و علاوه همه یه چیزی سرباز بگوی از یه کسی بگو چتی کنه بابا تا دست جایی میتاد چتی کنه نه بگو بلتی من وقت میرد الا گسنه اوره حالا چوبیه این دروهش کنون نه بخره برم میرد بر از کار خرید ناشته و برم اونه خوب همون خدای همون خط نپشیمونی کنه من نگم کوری خام رفته میرم ریختا خود شکایت کردی سرباز و میردار بوره گیم همیشه من زندونو همیشه هیچ کار نه آزار کنه اگر تو نکنه و زندون کسی نمیتونه آزار کنه بعد وقت دنیا تو چی نداری متى الان دلم سیم خوب وسی هچیمه ایسو ولی الان بعد دلم سیم میرد ایسو چه کسی نه یه زنی مستدار که بدون سلاح همه کاری کنی میرم که بیا بره بیام به تا این روی بند این دوار گنا داره بارون بی خوشترش کنم بیا میگم چه صافت جد تو من کنه زندون اشخاص چه صافت مخی رهنه نوتوشه کنه ایدمی ارو باز گرده میتونه تچتی کنه نبقى بیلوی بوسی همیشه همین زای منو همین کار منو همین اشخاصای منه دلت خاطر تا نخواست مریا دوار ما بده تلاش بده توی بوت ابر هیچ گو های رو بخ قدرت عمل نیچ بد ادان داره سرم اشخاص چشم نگیرمه خوشی چه نمونید قیافه کنه چه صافته من اصلا آسایش نداشته بود نین آسایشی رو نداشته بود تایی و من نبی بایی منمون توی برانه این دروتونه بسم زدون الچی کلا تاثیر چه ویدیو رو نشونش برو چه صافت جه یعنی ایدم تا دست جام تا تچت کری میرد گفتم یه بار ده ویدیو یه بار ده حرفمو بزنی بگو نشون یا چی بدیش تچتی کنم یه گناناره نه بو خدا گناه نداره زیم جونت چه صافت روانی یه طرف کار فیلم مواجه دوست ندارم بیتی ما بده تا نویسام خب رو بیلو بده تا نویسام متای دوار ما گناه دار ایا میگه تی دواری چرا میری با امید زرو بس میکنی زوره میاد دوار می لامش امید باید با تو زرو بس کنه بس شو کشتی زنده بش خفه شو زنده بش صافت جن ده بار گفتم هی که خفه بود سقطت کنم میرم Ich weiß auch irgendwie, weil ich doch nicht da werden darf.
بس برو آزارش کن. بله اگه این زمان آزارش دیگه. چی عمل گیره؟ کتش هزه. کوی چی هزون؟ امید چی؟ هیدش مکو پاسه گیتسه ما این برو آزارش کن. این زمان آزارش دیگه. سر تبزه. هول مک ای کوت چه صفحه؟ هول مک زنده ایش خراب کنم ما زنده یه نه خراب کنم توری بگم که تچت بزنه چه نون خود و بیرد بره منی بعد دیدم چه صافت جه روانیه چه صافت گفتی دویم ده آزار نیه بو؟ همیشه به زندونم ده آزاد نیه بو هیچ کنه ندار آزادش کنه کل بعد وقت دنیا مدلون 6 سال یا مدلون 6 مساته با خدا چه همه تکه شیسی چردن بی کام بدش کن زینش ایزنش نیزنش که تچش بزنه حالا زینش اگر طلاقی داست بزنینش حالا چه طلاقش نداره بدش کن بس نیخواه باش بچش اصلا ترسن آلادینو بجره منتش یه گناه نداشت اصلا مادر میخوای بمیری تو بمیری خود بمیری چه صافت جه عشقان دل میخوای بمیری چنه تمی چی گو امید بیایی نه کمه چی کدی کمه چی هم بنده خدایی نه بنده خدایی خب من چرا کمکش کنه چرا خودت چه مزوری کمه چی کنی چون کمه یه نیکنی من کمک چرده من چه کمک امید میکنم به شما رفت داری ها رفت داره دور اون زینش رفت داره چه صفحه برو رو بس میکنه حقشه زورش یا مثل مادرشون زوره میام زن سری وای به حال خوش بیشتر زورش یایی حقشه چنه حقشه تا اینو نکرد اومتیاد ببرده اشخا چه صافه ببرده حالا ری دارن مردم سی خوش بی قماقا دری خیلی و سر هی منه کتایی بزنه هی خدیزه نه کتایی بزنه تا تی زنا سروان خنی تره یه گوی بخیر گو بزنه خردش بزنش ایلی تا براس من نیزن خریزه نیزن یه نورد آبا یه نورد کور خوندی چی نوردارم برو کور خوندی یه باید سر دلت واسه یا خوشی کنی یا خوش نکنی مریش بدون تلاش با تاردارم برمی نده من همیشه همی آش همی کاسه دلت خواد دلتر نخواست ایتی مگه گو همه باید بیتار شد. من روز اول بار وقت گفتم یه ورد بدنای و شیوه مکو یه دارم درست حسابی نیستو معلم نگی نه یه خوبه تو چه صدا داری ما باشی کنو باشی را ایسا زنده خود نابولوی بعد نه زنده ایمو الا میره من دم معتاده دمز میره نیستو چه برای زنده ورداری بیاره سر ما هیچی ندارم نه ادعا کنم هیچی ندارم برای چیه زنده وردار بیاره ولی میره دمو چیگه پزاری زیب خالی چی مزیبش نی تون دی رای زنده ورداری یارو سهن نخاطر نمیخواد دیگه تیش کنه نداری مردونه تو توی چسی نه اونی که بلاهای وستش یارو چی نور خوش ببینش بره بخیر آشواره میکنی؟ ممنون دست درنه خریدم؟ خواهش کنم؟
چی میخوای زنگ دو صبح زنگ دو این بیا دکتر بیا منو بسست دو حالت خوبه؟ نه همه زاد خوبه چه زنگ نزنم؟ یعنی زنگ نیز مشکلی روی؟ اگه میخواد تا دندور براش بیارم. دیگه که آقای پاتوری که اخی تا دکتر بیارم منم بچه سالی بیارم. لازم است. خوبه خدا رو شکر حالش. خدایا شکر. زنی که حامله است باید غذای ویتامین دار بخوره، میوه بخوره، چیزای خوب. بله. خدای بچه حق ما نبود. بچه تو این امکانات حق ما نیست. تو این بدبختی بچه حق ما نیست. کار خدای امید. خدا رو شکر. هر چی که خدا بخواهد همان می شود. میگم تو چطور رو دوریدمون دوم هیرو خجالت نیچشی؟ اون امیده. اونی امیدیه چار منه نه چار امیده همین تنجته سربازی گود سروانی گود یا زرا خانم حقشه تسخیرشه خوبشی کنه برا بده تا نظری من برا بده فشا. برادریگو خفشو چنه یه دفعه حقی ما صحبت کن زرا خانم با خدا تقصیرته. تسخیر منه خدای هست تقصیر امید نیست. صبر کن خدای هست یا تسخیر من خدای هست را صبرت کن اگر لیشت میتونی مدو زندگی کنی صبرت کن نه بگوی بلون چنه هیروس یا خدیزه مریض یابی نیگفتی امید باشه دویدار خدیزه نستر بیرچه بو ازی نیگو امید گناه داره تا پسی خمه هلی دور میدو نیگو گناه داره بگو امید مکمچ خدیزه نچردم تا نچردی دویش اومد سوار ازای سیش اقلا به تایره سرش بزنه بورش خدا خوش چی بهتر نچردی یا خشی بشه دویدار یا خمی برمشه دویدار یا چی سوسوی خدای بشه دویدار بشه خدا نپشیمونی هیچ کتیه خیزه ندار. هیچ کنه نمیباید دندور. خفه شو. خدا یه چی داشته بود خدا یه چی نبخواد ایمانی خیلی بخوام خدا یه چی نبخواد خدا یه چی نبخواد چه صافه میخواه شامانه بشه تو نداری تو لیمونی تیزنده خط نشید امید که به امپراتور اجیره خدا خواهی چی نبخواد چه صافت جر یه بارده نزدیک خدیجه عمری نزدیک عمری یعنی آره همین وضع میکنم که یه زون تمرین باره منی باید گیرم چطور بیای من دروم زندون برداری و سی بیایی بگو اینه سیتی زندون آوردی اینه سیتی زندون آوردی نه بخیر تو اصلا بیشتر خود مکن مکنه من فشم چطور چیخی تیمو اصلا بیشتر خود مگه دامر ایت چیده زینم مطیری راست میگم چه صافت جد اشخال برات چه صافت خدا نه نیتشی چه صافت جن هلا هم وردارته سکر بالا جد نچبته و خدا ما ترسل تا پسی همه کتایی بخرم یه روز یا که پشیمونی بود یعنی خود باید بجری یه کتایش مخدی. خب برو. جن رو باید و دست کتی نچردم کتای بخیر تو نیخوای تیمه من نه لا صبرک بینو چنه هی راحت یک در بخیر نه صبرک تیم ایتسا نه سانگه متو بگو تیان نداریم. را بیدو. تیام نداری تیام درامه میرو زنده امید خراب کردی. شرحیته. چه صافت دوست دارم بیا میره برم چیش که از اون دار نیست اگه میخواد بیا پیش دکتر بمانی ساکت باش.
نه با امید زر و بس میکنی دعوا میکنی سر ما رو در آوردی خفه شو. دوست دارم خود چی گم مخه دوست دارم ولیش کن دوست دارم اگه میخوای زندگی خوب داشته باشی خود دخترت برو خونه خودتون زندگیت خود انجام بدی. نیقا زندگی امید خراب کردی. میبرمش پیل دو تا برمش ها نه دیگه امید چند طاقت داره. زهنده بش زن مسئله همون سه چیز رو زن سه بدون که همین بلاستش به یاد خدا من به جای امید بودم سر ارتاتو میبریدم. جاند اشخال روانی بده گوله خی بده حرف نزنی چه صافت جان سر تای برون سر خدای نو برو زندگی امید خراب کردین. زنده دو تا زن شیطون. زنده بی زنده دور مزه خراب چه میره مورو ول چردو منو حیات اینی که دست در نکنه زنده چی نخراب چردم زنده من خراب دست در بکنه. زنده من خراب چه گده زارا بیچه ده زارا رمزنو داش کنه رو آزارش کنه زارا همه چه داره بعد من مداخل چهار سای نسته بویم مداخل چهاره زدا بسی خب بذاری نابود کن چه صافته تره درو بس میشه بزندو سه قیافه جندش رمانیا یه بارده فقط یه بارده نزدیک خدیجه بیا یه بارده نزدیک خدیجه بیا که بلاهای به سرت برون که خود دم کار خود بشیمونو دیدی حالش خشمی تشه و سری ریخت خوی دار تشه و سری که همه یک کتای بخرم تو یک کتای بخرم سی تو ها دم روز اول بار دیو بیو زندون در ورده به دیو هونم بشین دیدی نخوام برای زندگیش خراب کنم زندگی خطا خراب کردی بعد وقت خو زندگی من رو خراب کردی که میرم بکنم ماته تو افتوری افهم چه صافت اما سه چه زن سرسه هست بیو میبینی شخصی من اون های وقتی نازی های سه قیافه تنکی هستن دیرا خشی داره یعنی من بون پیل همم نده همم نده رمیشینو من اون دست و خوب رو مستطه که چی خرم مستطه های آبرو میره مستطه های رم زندون هیا مطالع ری زندون دیرو بی بگون زندون سنه برادر تا نظریم ته برادر من خم دور من حرفی زنی اصلا مثل رفت ندار که به گوش کنی چه صافه نه اصلا به حرف خصوصی خواهم بزنم چه اوگه چقدر سرده اسم رو از دست رو ششتم به نظر تو باید چیکار کنی با این دوتا نمیدونم به خدا. بهترین راه حل اینه چه از اینجا بریم یه خونه چای کنیم از اینجا بریم پول نداریم امید. یا پول داشته باشیم میریم به خدا. چی من از نظرت چه کنیم بیمتی گم چه هر موقعی که دیدی شکمت کود سیشترین دردن که داشتی بگو تا حتما زنگ رو دور بیاد خب بگو تا زنگ
ماشین هیچی نرم به برمه سونجرافی بیارم یه آسیب دیدی خدای نچرد آسیب دیدی در دوشتی و هم بود تا زنی ما داریم با خودم بگو دویندار براتون بیارم دست در نکن خیلی ممنون. سردنه ای خدا شکرت چی بخیر سیتم ریزم چای باید ریزم ممنون دست شما در نکن دین میده بارون زی خدیجه